من تا داخل مقاطع خوبی؟ خوبی؟ من چی بیان چی بیام؟ استدلال کنه چه زمان چشیدی؟ چند پاندرشیم سبزی استادوه اول شو در کو رنشو کنی چند پانصد برسی کاشیت بگم خاطر زنگ بزنشون؟ ها در منزله خاطر زنگ اینا سی کاشیت دست داره کنه ما بخشی توی اماره تا چی بام خواستن دست زنه که خیلی ممنون گیریم آب سر بمونه دست ما اولیمون تراس کنیم؟ اولیمون نشمون با اولیمون خسی بکنه تبدیل رو بری؟ من نیست دیروز بیمارستان رو برشی تا بیاد خوبی بگیره؟ خوبی من اوی زیاد سد میام دیروز در تا برو بیمارستان بیدیم استروم و سیزن خود بنزین نقاطی شو که بنزین شو نه ما با چی سواس جفت اینجا بزنیم خابی آقای صحبت کنیم هم زریان سیش کنم سیده و دیرو پیروز باشه ما جفت ما در اخنه چی بیا تا این روز بیا حالا خواست در زریم بود بهتره در سیش کنم میتونه بهتره خواست هم رای درست کنم بده یه تسوی بروسیش هم تسوی اماره خنده نمونینو تسوی بیارم خط میریم این سه رنگ اینو؟ اینو اینه تسته تسوی اماره یا تسوی اماره این فاطمه خنده خود چیزه ایتونه خنده چهار تا بیدامون سسبشون سسبه اسپری یا سسبه؟ اونو سسبشون باید سپای دارم فرماده دیده رو بید؟ نه بیش هستیم ها بهتره من نیاز دارن؟ الان نیاز شو دارن برون چیزی؟ نه تا اصلاحش باید چی داریم شانکیه خواست بگوزه؟ نه خواست سیده بگوزه خدا باشی ما کزی بکرم کیو بیا تو اینو برو تا بیام فرقم بیا تو بمونه شهرم دیروز رام با سعید صحبت کردم دیگه امروز فردا قرار بره شکایت بعد آن رزاد برم دنونم ریانه فرمایش ما یعنی چیزی نفهمیدی؟ نه شما چیزی نمونه اصلا موسی کسی نگفتم فقط سی مدینه گفتم تو هیچ که خبر نه آقا نصرم با آرزوی رو بچه عمره Saeed Nasir داشتی Nasir حسن ده شرط نابیستیمون مو شرط نایی شرط چی نابسیش وقت باید رزاد بزنی سر پرونده دیگه هم که شرطی نابسی تو باید آقا نصر دختر شریک نیه سرا وقت به نصر خبر دهید بیرونش شدی یا همین الکی؟ نه چیزی بهش نگفتم گم شاید بهش بگم ولی دخترش همراهش بگم شاید دوش بفهمه یا برای دوباره خبرچینی که یا چیزی بگم به زنم باشش بگم راستش نمیدونم کار خوبی چیزی یا نه الان میترسم سعید برای نقشت نخره دوباره بفهمی دوباره
تا با ما بازی کنیم در حالی که ما داریم باش بازی کنیم در بفهم با ما بازی تا چی کنیم بیمیش اصلا باور شده چون ما خیلی بخشی میشو هیچی خبر نمید من امیدوارم که حق با تو بود الان هر سشی کنم داری خیلی دوست دار و جد بیاسر خونه زندگی مون ولی اون کاری که با مچینه فراموش میکنم فقط میخوام زار بزن سر نامه و خمو ازدواج سر بجره در چیزی دستش نمید الان امیدوارم که چیزی نفهمه تا این کار انجام بدیم الان نقشه ما خوب پیش برد خود آقا نصیر تماس جران در موضوع نسیشی کن یا هم شهرام ما بخاطر دخترش نترسان موضوع نسیش کن الان چند تا و بینندیل و اینه چی پیامی دان دیگه کار دختر نصیری که خبر تینی کنه یا ایره خبر ما داشتی دوتی اصلا هر اتفاقی هر موضوع میخونه ما یوم بالا تا زرا خبر دار سعید خبر دار ولی دم ترسیرم گم شاید آقا نصیر یا چیزی بگیاتی تی دخترش ریگو ولی ده نگفتان نقشنه الان شهر ما این ترسم شهر نصیر و شهر خارج زبوی آبروی زایدگیری تصمیم گرفتم امروز گم تا پیامیش برم یا نام زنجش بزنم خیلی بود تا پیامش برم چیده خبر داشته بوده به شرطی نبود تا موضوع نسیش بگم حتما از دست تو مادرتن ناراحت رو بود چون شرام بی خبر از خونه بیرون شیدی خب من بخاطر دخترش نترسان چیزیش بگم الان پیامش دام موضوع نسیشی بگم اونجا پیام شخصی بیش بده بیا خب زنیانه بهش بگو که از شب خارج نه و امید از ایشا بمونیم دای زیان حلوبی یه با هم میریم پیشش تا پیامش برم راتبه موضوع دختر من پیامش دام چند تا ببینش ما جواب میگم نه حقیقت دلویش بکن بهتره آقا نصیر براتون مادر خیلی زحمت چشی من بخاطر دخترش تصمیرم شرم کنم این همه نقشه چشیرم این همه تلاش کردم دوباره دخترش برات چیزی داده واقعا خوب کاری کردی زدی به دختر چیزی بهش نگفتی الان که پیام بهش دادی خوب کاری کردی حالا چه خبر؟ الان امیدوارم تا الان هم به شهر خارج نمی‌شی بمونه پیروز بدن اونم اون نزوی اصفهان هم بگی نه؟ این لیسانی داره چی بود نه؟ خیلی ناراحتم ناسی شرم اصلا لنگاری شرمنده شد بیرون و شرم گفتم چه رابطمون دوریم با هم در تماسی متی ولی ده نگفتم چه نقشمی یا نه ده نمیخوان را الان پیام بهش دادی دیگه نظام بند خدا ببین باز دوباره ماشین شستیم ما هم نظامی بویم انشالله زبران کنیم سیش یا برسان داخل معذر قولی چه با فاطمه و مدینه دام باید عملیش کنم هر فرصتی خوینه سیمو مهم نیست دیگه زندگی خود خراب نکنم سی به خاطر شستیم حالا برستم داخل معذر رضایت معذری به شکرم دلشونو به دست بیارم ای کارا نکنم هیچ راه برگشتی ندارم باز دوباره دیگه چلج زیر یافت دروغ گفته یه اجازه هیچ زمان یا بنیده
چی دومن؟ سلامتی خیلی فاطمه سعید چیزی خب تعریف کنم چی کردیم چی کنیم خوب رفتیم انشاءالله که مشکلات رو بیارونه باعثش که ما خبر نداریم خدا را شکر نیایی تا امروزم سلام خوبی؟ سلام نبی شنبه علما تعطیل ببخشید ما هر روز نظام شما رو بودیم من با ما دیگه وظیفه‌مون هم دیگه همین کارمون نیست هر روز نظام تو بودیم ما وظیفه‌مون انجام میدیم دستتون در نکنید قربونت فهمه کم آب بخریم بس فاطمه سعید روز بیان چه خبر آقا محسن شکر آقا ما هم رفتیم دادگاه و کار لازم انجام دادیم سری کار انجام دادیم نیم شما چیکار کردید تا حالا باید براتون توضیح بدیم که راستش شد من نه من نکشم بریم خیلی چیز سوال بخیریم هر چیز بخیر فاطمه این جریانه برای وکیل توضیح بده ما هم ما یه اقداماتی خواستم انجام بدم خب گفتین لای کمی دست می‌گرد و برای یه سری خواستم انجام شد یه نقشی بود راستش نمیدونم دیگه فاطمه یه قول قرارهایی با سعید گذاشته خب من هم زیاد در جریانش نیستم حالا بفرمایید خانم چی شده جناب بچه چند روز پیش بود در مانی رو اصلا ما کارش نداشتیم رفتیم پیش نیومتیم الان اول گفتیم بی چه شکایت کنیلسی بله دومه تا با دستگیر شیرینی امور اصرار که خواهم جدام سر زنده ایم کنم با مدینه زنده ایم کنم در خیانه سینی کنم در خیلی باش درگیر رو برم چه چه سلام در مورد اصراری که اومد داخل داری که عوض رو ببی واقعا داری دوست داشت و جدبیا سر زندگیش در من بهش گفتم در من فکر شما سیم ولی این کاری که با موچه اصلا قابل بخشش نیست در فکر شما سیم چو بهترین موقعی که باید سو استفاده کنم الان بهش گفتم که شرط نامسیش با شرط با مدینه صحبت کنم که باید سر خونه زندگی که برای روزات زنی سر نامه مرزم در قبول دارو بی و خیلی هم باور چه میگفتم و جدی سر زندگی با مدینه صحبت کنم باور چه کردن شرط من قبول چه ولی هم شرط ناسیم چه شرطی؟ به چه باید آقا نصر و دختر شریک نیستم نه باید خونه تو بود خواهی آقا نصر رو شما رفت بیرون کنیم؟ خاطر من موضوع نه حتی سی آقا نصر هم نگفتم با دختر شریک چردم شو استراب رفتم یعنی الان خبر نداریم؟ نه در آقا نصر خبر نه فقط موضوع نسی شهرم گفتم و مادرم گفتم با هم در میون بودیمش بینم نظر بستیم بین نقشتون خیلی نقشه خوبیه حرکت خوب میخواد بزنید ولی همین که به آقا نصر هم هنوز نگیدش بذار کار عملی بشه که مثلا اونم ندونه و بهتر رفتار کنه مثلا همون عادی باشه طبیعی باشه مثلا اعصابش هم خوب باشه کمی که آسایید هم شک نکنه و بعد شما رضایت اینا رو ثبت کردیم اون کارش انجام دادیم میتونید به آقا نصر هم بگید جریان اصلا خودم باشه صحبت میکنم بهش توضیح میدم من نظر داشتم با تامسی درسته بود الان آقا سعید دارم میزان کجا میگه خونش رو فکر کنم اون طرفه دیروز رفتم پیشش گم من قرار نبی رضایت بزنی سر پرنه دادم و شنگم چه خانه سری چه مثلا دیگه امروز یا فردا رنده خبرش نرانان اون رو رضایت بزنی سر پرنه یا نه الان قرار بود امروز به رضایت بدی یا فردا دیروز چه رفتم یا امروز نه یا فردا قرار بود امروز بدن اون رو یا نه میخواد باید داخل دادگاه اونجا رضایت بده نظر دادگاه اونجا باید ثبتشون کنه رضایت ها حالا خود من فردا میرم بررسی میکنم ببینم رضایت داده یا نه اگه رضایتش ثبت شده بود و کارش انجام شده بود و بهتون اطلاع میدم یه سریع جشنتون رو بگیرید تدارکات جشنتون رو بگیرید و انشالله به سر خونه زندگیتون پیشنهاد باشید که کارمون حل بشه شکایتامون خب هنوزم بر علیه آقا سعید هست ما هیچ کدوم شده رضایت ندادیم هنوز من حالا به دروغ بهش میگیم رضایت دادیم
کار شما که تمام شد، ازدواجتون رسمی شد و وقتی سر خونه زنید دیدیتون یه آقا نصر هم صحبت کنید که برگردی بیادون داخل خونه و اینا، ما هم شکایتمون رو پیگیری میکنیم و ادامه‌شو میریم و آقا سعید هم نذارید بیاد اینجا بعدش چند روزه بذارید خواهی باش خوش رفتاری کنیم، کار اون که هر شد یه درستش میکنیم کاری رواجش کنه. بعد میریم سراغ خونه ها و اسناد و یه بحث طلاق و اینا رو هم انجام میدیم و یه شکایت هم برای اون وکیل نوشته بودیم و کاراشو دارم انجام میدم براتون. حالا یه چند روز دیگه احتمالاً دادگاهی داره دیگه، خودم میرم دادگاه باشیم. الان آقای وکیل در شکایت صدیقه چه بگیریم بهش باید صحبت چه کنیم؟ شکایت صدیقه هم ببینید این شکایت زیاد که بهش میگن رسیدگی آنچنانی نداره، چون مثلا دادگاه اینا رو خیلی دیر بررسی میکنه، چون مثلا بحث زنگ و دعوا اینا نیست، مثلا بحثیه که مثلا آقا گفته با برادرش حرف زده و داخل دادگاه آدم اونجوری صحبت میکنه با برادر که مثلا من با برادرم یه صحبتایی داشتم و اینا زیاد مهم نیست، ولی باید از این به بعد یه احتیاط کنید و بهش راه ندید بیاد اینجا و یه حرفی بهش نزنید، چیزی بهش نگید و چیزایی که واضح و باید بین خودتون بمونه رو پیش اون بازگو نکنید. حتی حالا اگه بچه‌ای داره، بچه‌هاش میان اینجا و همین خواهرای کوچیکای خودت هم حواستون باشه باشون در مورد این موضوع صحبت نکنید. بچه‌ها میانجا ممکنه با یه شکلات بگم یه شکلات یه چیزی بهشون میده، هر چیزی که شنیده باشن اونجا بازگو میکنن و نقشتون خراب میشه. اینجوری مثل چند روز خیلی احتیاط کنید و خانم صدیقه هم فعلا اصلا نذارید بیاد داخل زندگیتون که ما شکایتش انجام میدیم ولی ظلم آنچنانی نداره که ما مثلا بخوایم حساب کنیم که بره داخل زندون یا اینا. درسته مرده چیزی هم که ازش نداریم. بله شاید مثلا بیاد دادگاهش هم میکنیم کشونش داخل دادگاه ولی نهایتش یه تعهد یه چیزی میده که یه مزاحمت باهاتون ایجاد نکنه و انجام حیات داره. سرمش اینطوریه. آقای وکیل ما شهرام همه تدارکات انجام دهیم همه چیز آماده چردیم. سلامتی ها. حالا ما به همین خاطر با تماس گرفتم بیا زیر چو به محض که توضیحاتش رسن آمد ما بتونیم ازدواج کنیم، هیچ شکایتی هیچ پرونده‌ای در نبود چه مشکل بود سیمون شود. باشه ببینید حالا شما زمان دقیق شد من بگید که میخواد بره حالا انظام هست ببینید به پایدش ببینید که میره داخل شهر که به وزارت بره. حالا مطمئنی امروز رفته یا امروز میره؟ دیروز چه رفتم پیشش بخوام برم دنونم چه نرفتم پیشش. خب باشه حالا امروز اگه رفته باشه من فردا میرم بررسی میکنم، اگه رضایت داده باشه یه سند ازدواجتون اونا رو دوباره جدید میزنه براتون میارم. بس سلام خانم. سلام خوبی؟ خانم. سلامتی؟ سلامت. ممنون. سلامتی. سلامت باشید. ممنون. سلامتی شکر. حالا در مورد ازدواج اینا داره صحبت میکنیم ها؟ گفتم من میرم فردا اگه رضایت رو ثبت کرده بود میگیرم میارم براتون سند و مدارک و اینا رو شما هم یه تدارکاتون رو ببینید که انشالله داخل این دوستا بود یه جشن نمیخواد جشن بزرگی بگیرید آنچنان ریخت و پاش کنید، جشنی باشه که سریع برید سر خونه زندگی ما اخ چه نیم فردا بگیم یه جشن علی میتونیم علی کنید یا با گوشت امید این موقع خیلی باشه شما ده قدم رو چشمی دعوتی کنیم بیرون انشالله که پای هم پیشید خوشبخت باشید. من فردا میرم داخل دادگاه ببینم چی شده. دستتون نکنید. سلام گفتید که در جریان بود تا دست نکنم من میدونم فهمیدم دیگه. الا شما هم چند روزه سعیده یه خورده‌ای گرم میگیرید باشه. حالا خاطر گفتم لو باید چند رو فرصت تشکیل اخلاق و رفتارش در حالا بهتون گفتم واقعا قابل اعتماد نیستن آدمای مثل سعید میگن چند تا زن میگیرن دوباره بهشون میکنن اینا. حالا اگه شما واقعا اوضاعش دیدید که آدم خوبی شده واقعا پشیمون شده و اینا یه دستی میل خودتون داره. حالا اگه تونستید هم یه فرصتی بهش بدید که برگشت بخونه که دیگه درگیر طلاق اینا هم نشید. نه آقای وکیل زن به فرصت تشکیل فقط دیگه فاطمه پیشنهاد دادم بعدن بعد دوم چون قبول کنم. حالا فقط میخوام روزعاتش بستونیم و فاطمه شهرام رفتن خونه زندگیش. خیلی هم عالی. من کلی زحمت کشیدم صاحبون درستم های آینده به چه بسازم چند دوباره این همه خیانت چند دوباره زادش رو بیایید
درسته خیلی هم مشکل نیست، من اختیار خودتونه. من که پیشنهاد دادم گفتم شاید برگردین سر خونه زندگی. حالا که میگه نمیشه خود یعنی نقشه رو طبق روال پیش بریم و بعدش هم خود یه اطلاع و کارهای اسناد و زمین و اینا رو خودم دارم براتون انجام میدم، دارم پیش بریم. حالا دیگه هر صحبتی چیزی نیست بازدتون نمید. حالا بشی میپاییم دست در نکنه، اگه خود کار دارم دست در نکنه ولی چی خیلی ازدر ممنون زحمت میشی. حالا گفتیم در حالا من خودم از سایت تلاش میکنم که بهتر نشون پیش بریم. حالا شما یه سر بزنیم ببینیم مثلا وقت روزانه دادیم. حتما فردا میرم، فردا صبح داخل دادگاه میرم. خب دست در نکنه ممنون. Fatima tamam yaşına da tutacağım. Neyse zancım. Allah zancıyla ama araçları mı ki burada işte de fazla çıkmam ben dahil. Allah ta ona sakal da söyle bana si ostala. Ama biraz müsait ol. خدا دستش در نکنه. صحبت کردیم با برین نامه از دادگاه بیاری و کاراش انجام بدیم. کسی که پرونده اصلیشون داخل شعبه بازپرسی دادگاه باید پرونده او رو مختوم رو بوید دستور برن سر دفتردار دفتر ازدواج رسمی که میرو رضایتشون دیگه قطعی بنویسن برسم جلو دادگاه هم تا نبسته دادگاه شلوغه امروز هوا هم گرمه بس سریعتری کارش انجام بدم با دادگاه هم دادگاه هم روز شلوغ نبوید مثل چنگاه خلوت هم بزن پارش کنم ماشینم دفتر نوبت بزنم مدام ماشین قاضی ثبتش کنم انجام باید نامش بزن سر مزه باید چی گفتم همون کارش انجام دام یه سی روز شنبه فردا پس سالداش تعطیله شنبه باید بیام دیگه کاراش نهایی انجام بدم که دیگه تمام بوید الله خوش نکنم باید کار سریعتر انجام دام دادگاه زیر رسیدم دیگه تحت چی بی؟
همین بشینی؟ همین کام کرد. کام نبود بالا سیاه کنه. بشی؟ آه جو خودی بشی. خارجی هستی که میتونم بگه با عجب بوستایی. عجب وحشی و دستم خوشی چیز رامه یالا بسیاری خیلی نهید مراقبت کنید آسنه که تمام کنه سلام خوبی؟ من چشمی نیست داخل؟ نه چشمی نیست سریخه کنه سریخه میره نیومه میره باسه هشتی و سید دیروز آسنا آمده از پرورشگاه سنه؟ آسنا نه دیروز با شناختن مردا از پرورشگاه این دو رو بومونم پرورشگاه؟ چی شناسنامه نده آیا؟ نه اوکی سنگی بسیار برون پرورشگاه بسیار سوایی چی خواهر معانه شو بوده باید پرورشگاه این سنگی چی خواهر آدنه شو بوده باید پرورشگاه مراقبت که بچه شما اسم سخت بوده؟ سلام باعث چلش پیدا بود تو رفتی من بسیار که میرو چطور زوغه چه اعتبار پاسم میرو سکا به تو رفتی نه میخوام کاری داخل دارم تا کانه چشمی اوزا زیر بر
ببین میخوام دوباره با خوبیتی کن گم و زیر برا فکر کنم میخوام دوباره تو با صوبیری چه خارما برا داخل زندون علا ای بچه سانه بعدن بو من پرورشگاه چینه بردیم پرورشگاه گم و زیر برا همه سینه خیلی خوب دونی خیلی زیدان نقش توضیح مرد همین امروز زن زرا با هم تماس شد که داخل زندانم من میرم مراقبت به چشم الان دیگه بردمش پرورشگاه این حرفه دیگه صحبت اینو بده گم و زیر برا گم و بونی خوام دا قالیسونه دیگه را بندازی برا من این موضوع خبر نداشتم که بردمش داخل پرورشگاه گم و زیر برا خلاص همین طبعا داخل گم و زیر برا گم و زیر برا کاری چه انجام میدی؟ برا میخوام باید بعد وقت ترکیه زیر برا تو کل بدبخت باز تمام بدبختیت کنی تو با صوبی چه خار میتونه هدا برا ایتن تومت بزنه دا بونش بزنه تو با تمام این بدبختی گم و زیر برا گم و زیر برا سگو از این میرم از این برا داخل برا چینا دست بچش برا چینا سگو میخوام برخورد انجام بدم از این چه چی تو باید برخورد انجام میدی از زیر برا زیر گم و زیر خیلی گم و زیر میخوام ری دست بدن که یه دوری از زیر برا ایگام من مراقبت دست بچش برا مخوام با خواهان رسیده ای که رو خمیدم البته ایسی کار انجام بده تو خود داخل دادگاه کار انجام میدی داخل پاسگاه البته ایسی کار انجام بده از زیر برا در برا زیرو چند دست روزی گم و زیر برا ایگام چه صفت میخوام یه پیجی چه پیجی من زرا قولدم که به بچهش مراقبت کنم الان امروز فهمیدم که زرا رفت داخل زندان به همین خاطر اومد میره ایگوی داخل پرورشگاه بچهش اصلا با سخت که اومدیم هیئت مردم هی بسی کنیم برای سرا به حق چه دوست دارم برای سرا من هم وزیر هم قریبه برای سرا دمو برادر زرا من به زرا خوش قولدم که مراقبت بچهش کنم اون رو هم فهمیدم که زرا رفت داخل زندان سوچ خوش زنجیر زیرم الان اومد میره خواهم مراقبت بچهش کنم از قبلش هم دونستی داخل زندونه بچهش هم میدونستم قرار بره داخل زندان ولی نه پرهیزم که بره داخل زندان گمو بوری گم گمو میخوای اصلا نخوابی دوبار کار گمو سکوی تو باید برخورد انجام بده گمو برو شفته بشه میخوای روز سکوی برخوردت خیلی بده تا با این کارت پس چه صفت آشغالی پس بده برادر تیگو برادر نبینم تیگو گمو آشغال گمو برو گمو برو قبلا بعد هشدار دادی گفت مفسرا خار منی میگه گم بعد گفت مفسرا خار منی گمو بو زیر برا نمیخوام ری دست بدن که برا زیرو قبلا بعد گفتم بیگون تی خار مده نبینم تو خارمنه بسیم تلویزیونش مزندو سومری اسم خود نمایی کنی یعنی تو ما فکر کنی انجام نه باسی کار نه همش کارته گمو بازیرو غیر میونه به قصری جونه گمو بیرو همون شهرام فاطمه همون فاطمه چه عاشق شی همون شهرام چه وقتی باش همکارا بیری همون دو تا مقصر بیره براسی نه مقصری دون چه براسی ملا برام کوری بسنه بزرگم بیار ایده چه زنی بیچ نتست در حد در رو مراقبتی بسه کن واقعا داخل شهر دنبالش نبا بیلون باش داخل پرش ایچینه گفتم خانواده نداشته بود کسی نداشته بود بی سرپرست بود تا باش میش پرش کرد سلام خوبی سلامتی یا مادرت بگید زحمتی لازمه تو دوری؟ خیلی داغوبی
سلام. خوبی؟ سلامتی. ممنون. سلامت. بفرمایید. ممنون. دست در نکنه. ممنون. دست در نکنه. زاوری بود. بعد دیگه شماره چه دیم و رفتیم دیدیمش. آقای چه معرفی چه دی گفتی ساختون به اداره. ما رفتیم روی رو یه چیز همزمان با ما بی ولی داشه ها. داشه ها خب یه داخل داشه ها. اطلاع داشتیم خواستم من در آشنای تیم بودیم. بیا تا داخل تا زنگ بزنم و ادتاده دست دیگه بچه کوی مریض چه؟ یا تازه هم خورده استفراغ تو داره بی زحمت شربت تو پر نمیدیم؟ تو داره بیا داخل دست در نکن ممنون باش دستم خیلی تو داره تو باش ایمان برخل ایران روزی 3 ساعت 2 ساعت ایران تمام یاره روزی 2 ساعت راحت و چی کمی نه تو میده همیشه راحت فکر نخته بشی باش زحمت کنه خورده شربت بیفتا بودمش باش داری نامو باید شربت از صبح تا لایه خورده انگاری مریض رو بیده بابای نوزه ستیه شامله نه باش تونیز بشی تارزمی بشی اگه چه بخواهش مون بچی کن بشه تو بره یه قاشق کارو آتیسا کنه بگو بیا بگو دنرو غیر از یون شربت یو دیفن میدرامینه چه میبریش؟ امی مال تو بره خوبه باید فکر کنم باید اسلامی نفن بهتره یه مال تو بره نه باشه دیدیش در کنه خورده فکر کنم یه ویروس جدید اومده است خیلی خواستم برمش دویده رو هم خیلی شروع بی ایمان همه برخط شده غیر جرم کودی هم خاموشه نصف قاشق برمش دست در نکنه علاقه یه چند قاشقی برش من آتلیستا اگه دور رو کسی برن دست در نکنه آتلیستا دست در نکنه باید اصلا برام برمش دویده و دیگه هم اول بیام خدمت کام در چه کردین سی یعنی مثلا جلسه رو میبن کاران رو بشه تو دست در نکنه خیلی هم اصلاحش کردم بیام هرچی هم هرچی خیلی نه در اونم یه باید یه روز نایشا پیام را چی بیستیم و به یه خاطر یه پیام را چی میگم پخی ما خیلی اصرار شدیم و خانوش شان معرفی شد یا هر چی خیلی می حالا این بسه زای نه برند حالا یه شوش من پارچه خوبیم یه شوشان تقریبا یه شوش شویان که رفیقم در ریم نبید بسه همراهی نیازی شد خورده مریض رو بیده حالا بی زحمت بیا یه زنجش بزن دست دم نکنم نظام تو بیم حالا بی زحمت بیا بیا یه مال دوباره درسته؟ میتونه درسته دست دم نکنم فکر کنم مسموع بیتون حالت استفاق میخواه زحمت کشم دست دم نکنم نه دیرو بالا یه چمی استفراغ شد یه دلم درد کنم و تو دارم جامعش خیلی آدرسا بریم مولی یه دو تا رفیق داشت بری بشه یه دو تا هم دسته تا رفیق داشت هم سن خوش و یه 3-4 روز یه خورده و شد زدا رو بیده نه اونم ستا رو بیست یه خورده افسرده رو بیده مریض رو بیده مال همه یه نید گرمایی هم که یه چند برش آب شبه نخ تازه شربت آمش بیتا چمی دست دار نکنم باش
حالا یه لطفی که بی زحمت کنه ولی نما گوشی نمیده. آشناسی دورین ساختمانش هر جا بوی هر قیمتش هم مشکل نداره. نه من با آمید بیا خیلی صحبت جوابی یعنی آشنا بی هم بیرون میشه می یه زنجی بزنمش یعنی همسای موبیل آدرس جدام هم یه کوچه در رفتیم هلا جانم بقیلم چه وقت میتونم زوار بدنم یه تا هسته منطقه اینو روزی 3 سال بقیلی وقت الان زیانیه توبسون چی با همین موقع دیگه به خاطر برق نمونی چمه نصر بعد خودی باز دارم بیرون مردم وضعیت 3 سال همه زمان خط کنم مقاضیه دارم زوار نیریه چی تا بکنه چی چی؟ وقت جواب نه تازه این احمدی محمدی دست دارم که نظام آشنایی با پایتر چشم یه چند دو تا درازه زربیشه از دوست راست یه چند دو متر اشکال مسموع و بیبار باش سرمو سیزم زن الو سلام آقای محمدی خوبی؟ سلامتی ممنون سلامت بی آقای محمدی دوشبی زنگ زنم سیه بنده خواهی گم یه اونه بزوستیش گامونم چه شردی؟ حالا ما یه 2 تا مورد دارم ولی خب رنگشون زیاده کرایه و رنگشون زیاده در حدی که به طرف بره نیست ولی یه چند رو صرف کنه من یکی مناسب گیریات چه بهشون بری راسته چند یا رنگش من؟ خیلی مثلا 300 و 400 تومن رنگشه برسی 10 تومن کرایهش دیگره با چندی؟ 300 تومن رنگ یکی با 10 تومن کرایه یه چیز 300 تومن بادت یه چیز 400 تومن بادت کدوم یه مناسب تری منم ادای مناسب تریه مثلا رنگش بده نفریم باید سری کلان آقای محمدی 2 نفره خانات من مثلا اتاقی هم بو هم بسید سویتی هم چون اتاقی بالایی طبقه بالایی چی منم این طرف جور کنم به سرودش میشون خبر بکنم آزان بحثا گناه دار بخورم بچه‌ش هم مریضه با من گم و یک شم گم گفتی یکی خام بیا خود دردش هنگه کمکش رو کنم همین خونه ندارم میدونم کرایه هر دو مکنی خونه هدای کارش کنه تا چقدر طریقه تا 200 من هم رنگوی مشکل ندارم 200 من با 200 من با چند طریقه با چقدر طریقی برزی هم 5-6 من ایگه 200 من با برزی 5 تومن 6 تومن قلم دارم ولی بگیدار چند تنم ها ایگه قلم دارم ولی الان داخل دستم نیست الان دستم خالیه دستم خالیه تری 350 توم شمکنی میشه میگه 350 توم شمکنی هم مثلا یادش کنم الان باید بیام این مورد مناسب ولی باید الان یا خورده رنگ بیشتر اما چه چیزی بیتره که بعدم بشه البته رفیقه هم سنو خیلی کار واجبه یه کاری کنم ایگه ها تا رفیقت نیستونم واجبه بخورم به چشم مریض همین چقدر استفراغ چی یه هست شما پاش بید ایما خرم شرایط ایمان دونی رو تی ما خرم باید تا بچه دارم یعنی بگم چه میره خرم نام چه شوی رو روش رو برم چی زشه ها خطم جایان خمونه دونی خود دست در میکنم باش خدا ایگو یه دو تا هسته یه چیز 400 تومن و 10 تومنه یه چیز هم 300 تومن در میکنه 400 میلیون برشی 10 میلیون 400 در رنگ ها الان میگیدی مال چون ماهی 100 تومن و ماهی 7 تومن
همیرو ها موزی چقدر؟ سر نمیره مالی هفته ساعتم پیش پرداختن شد با برزی هفته ها هفته الاخر ما هم خانم مخخمه میده تا دوری من چی هم گم شوالت؟ شوال من رحمت خرابه 6 سال باز خواشتیم هم زمان بودیم تا چایی به ما برد همون چه اقوام اینا چه آدرسشان الان چه اقوام بستیان روش پرسیان شمارشان الان گوی املشی کشکان کنه اینا آشنا شده ایران اگه همسایه هم دارن الان داره یه چیز ساخته سازی کنه قبلا اتاق داشت همی داشت و چرایه لایتسان یه ماه هست همه چه خراب چه میخونه بنده خودم گفت روبروشون یه خونه کلنجی یه خورده خیلی خوبی همیه خیلی اتاقی داره تازه چون من به پرسیم و این نفر با یه یه خانم خوبی یعنی مثلا کمه چه ما میچه دست را نکنه یه خزانم چش قرآن اگر یه دو ماه چه پیمونه انگار هیچ نی اصلا خیلی کمه چه میشود البته نه خیلی نیداره بیر بخواسته تا چه استراحت کنه استراحت اینا ماشی داری؟ ماشی نیستم دارم از سر دنه که باید صرفه ما ایتونه آفازه؟ آرزو مریض بود دینا را بسیار رفیق داشت هر با هم زود کدام با هم بازی بیان باهاش بازی کردن اما دست روز چه ناراحتی زی مدر رو یه باخت مردم حدسه مشکل داشتی من؟ نه هم تا یه بنده خدا بیم خورده مخوازنم یه سال خورده یه چه به یه جا رو بیمه طلاق سی البته طلاقش نام یه خورده مشکل داشتیم ذکری داشتم یه دویلی ذکر فعلا تیمه واساده هم پر بزرگتری در واسه هستم که بلتیم و گفتم دالگاه که هر چه بلتیم دیگه نه واساتش یا مشکل ناره یا سرش رو زنم تیمون فرق نکنه در دوباره بیشتر با ما زور بی کل با مادر یعنی تلفن یه همسایه داشتن بچه داشتین هم بازیش بیان خود آشنا بیم باید خیلی وابسته رو بیم باید این باش رو رفیق رو بیدی و مدرسه بوده خیلی یه سال خورده این جدوری به چی هم خیلی درد مخه یه ضعف چی بزرگش چی من شرکت میام سرکار میام تا یه دسته روزه هم که من چون یه ساختمان درستی کردم گناه داشتن هم مشکل داشت باشه برش از هم زا بیم فعلا فلاش رو قطعی نبودی در موقع هم خورده که من چون یه سال خورده چه یه ساختمان درستی کردم آرزو هم تیشو بی تا این دسته روزه اصلا نمیم یه دفعه بیاد رو میکنه اصلا نه یه دسته روزه چیزی بگفتن خش دولش دفعه گیم با دیران از زیر پدا و یه دوریم در اون زیانسی عملی دارم بلندونی؟ ما خیلی هم که من چوشه هر جای خوبی به چی کنی آخرش بری بویه عادت چی کنه؟ دادم خدایش مدی خونه نمیتونستی گوشی تو بیاری کنش؟ یار فاطمه پیام داره فاطمه چیه؟ فاطمه همی چی گم این بنده خدا چه با مو بس شه این دست روز در ما قرچه دیم اومد تا موقع فیلن از این برلین چه بیارم بی باید بچه سنده من ناراحتی برداشت مو بدم من قرار بود که مثلا با هم بیت رو میکنم یا که من چوچه روم اصلا دوره هم گناه داره زورده مثلا رفتار چردم باشو چشم دن نگاهشو چردم ولی اومد آخرش بی احترامی چه و خدا خوشی بینه خوب بیلته خدا خوش که مچه تیکنه نکنه در ناراحتی نداشت مردم از همون رو تا حالا زیاد غذای خیلی بود باش معلومی در حاله چیدن اینو بیه دیرمش گم مثلا
از چه خبر مصنوع ما بودن زیاد هم نخرید فقط صبحانه یه لقمه خنچه الان چون در غروبه پیرام یه لقمه صبح خند باباش بیمارستان دست در نکنه بابا چای بخور زمات تو دست در نکنه میوه خردم بخیر چی کنی با قرآن ما خمرد چی تیمون نیسته دست در نکنه محمود کابارمش دویدو خب بینش تیم خود بریم درسام توش بزنه بالا برسون خود باشه کنیم شاب برشیم بس نمیره خشو میخرین آبره دست در نکنه زحمت چشیدین هاشی کنه انشالله زبران کنه برس نبره واسه برس خشابش زحمت چی کنه برسون خود دا پاسون نمیزنیم دست در نکنه شاب برسیم برسون این بچه گناه داره قرآن است نه میشه لقل یه وسیله چی بسیم بیوردیم نه دست در نکنی حرفت نه بغل چرا کارتون کدام با کارتون میکنیم مزاین زنیم به اون نفر شامل کرد چه ولیدی باشیم آشه کنیم شاب باشیم شامل کن برمش دویدو خواهد سنو بیه هذا ان شاء الله خود پیجیر بود اما باشه ایسا خبره کنیم دستور چگه شو حالا این رفیقم یه معلمیه به ساختمون چرای چیدیم با هم عربی شو رنتی همو ولی یه شو بردمش بچه بو گناه داره یه شو بردمش من پاش خوستی در اولیتونو این بچه گناه داره واسه بو دست در نکنه فاطمه پیجیر بود سلامت باشه ان شاء الله پیجیر بود زنگ چیزنم هدام بود دوباره زنگ چیزنم برو سلامت واسه بچه بو گناه داره
میتونم شنم تلفن قشنگ بچن با کارت چه کل من چه هست نه یک از این بیت از بعد سیش دست به سوی خوش میاد نه میدونم بالا خود نمیدونم تصویر یو بکو تصویر کاشی تصویر کاشی دست بتره جو کاشی کاشی رو نصف میشه بده اما استا بیدون که روی گوشی میگه چه فیلایی اوریجنال دانه دارما بیشتی بسوز نه مورد شمار تو حال فکر حالی کنید تا کارش نمیاد نه ما خسته کرده آخه توی کارش